سلام در بحث موتور فن DC و موتور فن های اینورتر به حضورتون ارسال کردیم. ببینید در مشخصات لیبلی که روی این دستگاه LG اینورتر قرار داده شده، یعنی زده UVW، زده گزینه قرمز U، آبی V و مشکی رو زده W و همچنین در رابطه با نوع ریتد آمپر که زده نیم آمپر، خب، و مینیموم ماکسیموم راستگرده و خدمتتون عرضم که 85 وات و جهتی رو که میبینید، فلشه رو که میبینید به جهت راستگرد بودن و چپگرد بودن رو مشخص میکنه. در همچنین نوشته DC 310 ولت، DC 310 ولت هستش. این نمونه موتور فن دستگاه اینورتره، دوال اینورتره و همونطور که ببینید روی شافتش و روی فن دستگاه قید شده، ببینید جهت رو برای شما مشخص کرده. میبینید؟ خب حالا یه زمانی ببینید من روبروی فن دستگاه قرار میگیرم، تیزی هایی که به جهت یعنی تیغ هایی که به جهت، ببینید این تیغه ها رو میبینید اون بالا به جهت اینه که خب باد رو خب از این سمت، از سمت این طرف، خب باد رو مکش میکنه از سمت، ببینید از اینجاها هوا رو مک میزنه، خب، و پرت میکنه بیرون و باد پرت میکنه بیرون. خب در رابطه با نوع فن و همچنین این که خدمتتون گفتم در رابطه با موتور فن، زمانی که موتور فن رو پروانش میشکنه میخواید خریداری کنید، به جهت پروانه و همچنین راست یا چپگردش بایستی دقت کنید، یعنی نمونه های خودش رو خریداری کنید. یعنی ببینید در رابطه با نوع تیغه ها رو ببینید این علامت هایی رو که میبینید، این تیغه هایی که میبینید، اون فلشی رو که میبینید مال زبونه، یعنی چی؟ یعنی اینکه هوا رو مک میکنه و با این لبه پرت میکنه به سمت بیرون. این دوال اینورتر متغیره، یعنی با اقتضای دما دورش کم و زیاد میشه و نوع سسیم اینورتره، یعنی UVW به سر برد میره و زمانی که برد دستور و همچنین توسط سنسوری که روی لوله دیسچارج قرار داره و به اقتضای دما و نوع تمپ داخل خونه دماش متغیر میشه. این نمونه موتور فن ها بسیار گرون قیمت هستن و نبایستی آب بخوره. زمانی که میخوای این کندانسور رو بشوری، تو وقتی آب از اینجا میگیری کثافت آتشغالش رو، بذار بریم 2 اسلایدش